سلام، امیدوارم خوب باشین. بعد مدت ها گفتم بیام جلوی دوربین و شما رو از نزدیک ببینم و بهتون بگم که اومدم با یک آموزش جدید و آپدیت یکی از ویدیوهایی که مرتب میبینم که بازخورد داره و همچنان جزء پرطرفدارترین آموزش های کانال منیژه فشنه. من میخوام طراحی فیگور از روبرو رو یک بار دیگه با نکات جدیدش براتون آموزش بدم و هر آنچه که قبلا گفتیم یا نگفتیم رو توی این ویدیو میخوام بهت بگم. پس تا آخر این ویدیو همراه من باش تا نکات جدید و جذاب طراحی فیگور از روبرو که برای همه رشته‌های هنر میتونه مفید باشه رو با هم آموزشش رو داشته باشیم. بریم با هم طراحیش کنیم. طراحی فیگور از روبرو رو یک بار دیگه با هم طراحی کنیم و این بار میخوایم نکات کاربردی در زمینه طراحی فیگور رو با هم انجامش بدیم. من میخوام یه فیگور 8.5 سر بکش. 1 2 3 4 5 6 7 و 8. من شروع میکنم. اول سرش رو میکشم، بعد طراحی سر متناسب و بعد دایره سر رو میکشم و بعد خط فکش رو براش طراحی میکنم. توی مرحله بعدی خط سرشانه رو باید مشخص کنیم. روی 1/3 ما خط سرشانه رو مشخص میکنیم. سر سوم خط کمر رو مشخص میکنم. روی سر 4م خط باسن رو مشخص میکنم. روی سر 6م خط زانو. روی سر 8م خط مچ پا و اینجا هم خط پنجه پا رو من براش مشخص میکنم. خب اول به صورت کبریتی و خیلی خلاصه شده من شکل اندام رو براتون میکشم توی مرحله اول. جای مفصل رو براش مشخص میکنم. مفصل سرشانه. روی این خط سر دوم خط سینه من هست، زیرش خط سینه هم رو مشخص میکنم، بلندی سینه رو مشخص میکنم. اینجا که میشه خط فاقش، اینجا میشه مفصل ران پا. مفصل زانوها رو براش مشخص میکنم. مفصل مچ پا رو براش مشخص میکنم. شکل پا رو به صورت کبریتی اول براش میکشم که ببینید. شکل پنجه پا رو هم به صورت خیلی خلاصه شده یک زوزنقه براش طراحی میکنم. شکل دست رو هم باز به صورت کبریتی. اینجا روی خط کمرش میشه خط آرنجش. خط مچ دست روی سر 4م و روی فاقه. شکل دست رو به صورت خلاصه شده براش طراحی میکنم. تو مرحله بعد اون یکی دستم براش طراحی میکنم. خب ما یه فیگور کبریتی کشیدیم. توی مرحله بعدی حالا عضلانیش میکنیم. از بالا شروع میکنم. خط چشم رو براش مشخص میکنم که خط خیلی مهمیه. خط گردن یعنی از کنار خط چشم که اگر خط چشم باشه شکل گردن رو من براش میکشم. شیب سرشانه براش در نظر بگیریم. یه مقداری براش شیب سرشانه در نظر میگیرم. برآمدگی سرشانه رو براش میکشم. خب اینجا فرم سینه خیلی مهمه. من شکل سینه رو به صورت یک دایره براش میکشم. توی این فاصله ای که براش در نظر گرفتم دو تا دایره فرضش میکنم با یه فاصله مشخص. حداقل نیم سانتی میتونیم براش فاصله بذاریم. شکل دایره ای میکشم و بعد خط بغل سینه رو به زیر بغل من وصل میکنم. وقتی کشیدم حالا اینجا رو میتونیم بعد پاکش کنیم. یکم بعد آخر کار جزئیات هم براتون توضیح میدم. از زیر سینه من یه برآمدگی میکشم. برآمدگی زیر سینه رو براش میکشم به این شکل. گودی کمر رو همون اندازه که کمر براش در نظر گرفتم گودی کمر رو براش در نظر میگیرم. خب این خط فقط یه ذره قرینه نیست. من این قرینه‌اش کنم اینو. خب به خط باسن که میرسه خط فاق رو روی 1/2 طول باسن براش در نظر میگیرم و بعد میام سراغ کشیدن رون پا. توی شکل فرم رون پا یک کم اینجا رو برآمده میکنیم. یک کم خیلی برآمده کنید خیلی چاق میشه و خیلی بد قواره میشه. خیلی هم صاف بکشید خیلی قشنگ در نمیاد. خط صاف میام پایین به خط زانو که میرسم برآمدگی زانو. به خط زانو که رسیدم باز برآمدگی ساق پا و مچ پا. اینجا یه دونه قوزه برای قوزک پای برآمدگی میکشیم و برای زانو هم من یه خط براش در نظر گرفتم. یه فرم برآمدگی باز داریم اینجا میکشم. خب
توی مرحله بعدی اون یکی پارم تکمیلش میکنم. به زانو که میرسم برآمدگی زانو، گفتیم اینجا برای جستگی ران پا، میرسیم به خط زانو، برجستگی ساق، قوزک پا، خط زانو برش کشیدم، برآمدگی ساق از داخل باز برآمدگی داریم، به قوزک میرسیم یکم پایین تر یه برآمدگی داریم، خط پنجه پا. حالا اگر بخوایم براش انگشتم بکشیم، من به همین شکل به صورت شماتی، چون مدل فیگورای خلاصه شده است خیلی واقعی نمیخوایم بکشیم، همین قد براش کافیه. بعد میریم سراغ کشیدن دستش هم براش بکشیم. از کنار سینه فرم بازو شروع میشه و از بالا هم که برآمدگی براش گذاشتیم خط صافی میکشیم، چون میخوایم فیگور خیلی خلاصه شده بکشیم، خیلی جزئیات اندامی رو براش وارد نمیکنیم. از داخل یکم مچ فرو رفتگی داره، برجستگی 60 رو براش در نظر میگیرم. اینجا هم یه فرو رفتگی و اگر بخوایم یک انگشت دیده بشه یه انگشت رو توی زاویه براش میکشیم. در همین حد میشه دست رو بکشه. خلاصه تر از این هم میشه کشید. دوباره از کنار سینه دست رو آزاد میکنم، به آرنج میرسه، فرو رفتگی، برجستگی، فرو رفتگی مچ دست، انگشت شست و یه دونه انگشت رو هم ما به عنوان انگشتی که توی این زاویه قرار گرفته میکشیم. یه برآمدگی میتونیم روی دست بکشیم. این شد یک فیگور از روبرو با جزئیاتی که میتونیم واردش کنیم. خب من یه پاکن بزنم میتونم یکم جزئیات بیشتری براش یه پاکن زدم. این خطا رو دوباره یه دور دیگه روش میکشم که تمام کافی دیده بشه. برای زانو من 2 تا علامت این شکلی برای زانو میذارم که میکشمش. برای سینه میتونیم نوک سینه رو براش بذاریم در وسط. اینجا نوک سینه رو میتونیم براش بذاریم در این وسط. من وسط نوک سینه رو براش بذاریم. خط ترقوه یه هفتی رو براش میکشیم کنار گردن، 2 تا خط صاف و 2 تا خط این شکلی حالت انگار با کلاهی کنارش میکشیم. حالا من خیلی هندسی کشیدم. برآمدگی سرشانم که براش کشیده بیم. من قسمتایی که کم کمر شده سری پر رنگش میکنم. خط ناف از خط کمر سمت پایین یک کم که بیم پایین تر میشه ناف ما. خط فاق هم که کشیده شده، زانو هم که کشیدیم. اگر خواستیم سیسپک براش بکشیم میتونیم اینجوری براش هم خط شکمش رو بکشیم هم خط سیسپک رو که براش در این حالت در همین حد خیلی خلاصه خیلی جزئیات بخوایم بکشیم میگه مدلمون واقعی میشه. خب به این ترتیب ما یه فیگور رو از روبرو برای شما کشیدیم. امیدوارم که این آموزش تکمیل کننده آموزش پربازدید ویدیوی قبلی ما باشه که من براتون رو بالا براتون لینکشو میذارم، اونم ببینید. ولی این تکمیل کننده همونه و میتونه نکات با ارزشی باشه که هر جفتش به شما کمک کنه توی طراحی فیگور که فیگوراتون قوی باشه. حتما یادتون نره کانال رو ساب کنید، اگر ساب نداری سابش کنید، لایک و کامنت هم که ممنون میشم برامون بذارید تا ما هم از شما انرژی بگیریم که بگیم که بتونیم ویدیوهای بیشتری رو براتون به اشتراک بذاریم. ممنونم که با من همراه هستین. خدا نگهدارتون باشه.